تیتر اول امشب: واکنش‌های گسترده به مرگ مهرداد سپهری، جوان مشهدی در پی شکنجه و آزار پلیس در ایران. بازپرس میگوید ممکن است علت فوت هر چیزی باشد. بلا تکلیفی صدها دانشجوی ایرانی پذیرفته شده در دانشگاه‌های آلمان و چند کشور دیگر. نگرانی از رسیدن موعد خدمت سربازی، وضعیت قیمت ارز و آینده نامشخص سفرهای هوایی. و فقط حدود 200 ساعت تا انتخابات آمریکا باقی مانده. ترامپ در نظرسنجی‌ها عقب است، اما خودش و طرفدارانش میگویند نظرسنجی‌ها همچون 4 سال پیش غلط از آب در خواهند آمد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. در حالی که انتشار فیلمی از آزار یک جوان دستبسته مشهدی به دست پلیس موجی از واکنش و اعتراض رو به همراه داشته، حالا بازپرس ویژه پرونده او میگه اثری از شوکر و گاز فلفل روی بدن و صورت مهرداد سپهری نبوده. همونطور که در این تصویر دلخراش دیدید، برخلاف اظهارات بازپرس، استفاده از شوکر به روشنی در فیلم دیده میشه. بازپرس پرونده همینطور مدعیه که خانواده آقای سپهری و کسبه محل اونو مورد ضرب و شتم قرار دادن. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این موضوع و خبرهای دیگر رو بررسی میکنیم. پیش از همه بریم به اسلو در نروژ. محمد مصطفایی، وکیل و فعال حقوق بشر از این شهر با ماست. آقای مصطفایی، کلاً چه قواعد و ضوابطی برای پلیس وجود داره؟ چون به نظر نمیاد این یک رفتار نرمالی باشه که شما از یک پلیس در یک کشور دیگر انتظار داشته باشید. مسلماً ضوابط و مقررات خیلی شدیدی نسبت به استفاده از گاز اشک‌آور یا هر سلاح دیگه یا شوکر در نیروی انتظامی وجود داره، ولی مهمترین قانونی که من میتونم بهش اشاره بکنم و در نیروی انتظامی و نیروهای مسلح به اون استناد میشه، قانون نحوه بکارگیری از سلاح هست به صورت کلی. در این قانون به صورت مشخص وظایف نیروی انتظامی شمرده شده و اینکه مأموری که سلاح در دست میگیره باید از سلامت جسمانی و روانی برخوردار باشه و آموزش‌های لازم رو دیده باشه. اگر این فیلمی که خب بیننده‌ها مشاهده کردن، کسی که دستاش بسته شده باشه، بعد از اون نیروی انتظامی حق این رو نداره که بخواد مداخله بکنه، ضرب و شتم ایجاد بکنه و یا اینکه از شوکر و یا گاز اشک‌آور استفاده بکنه. استفاده از این تجهیزات صرفاً در دفاع از خود و یا دیگری به کار برده میشه. زمانی که موضوع دفاع منتفی میشه، استفاده از اون برخلاف قانون هست و خب نتیجه‌ای هم که در این پرونده ما میبینیم این هستش که یک شخصی به قتل رسیده متاسفانه و میشه گفتش که مأموری که این عمل رو انجام داده، خب با توجه به فیلمی که من نگاه میکنم، اگر که قتل بر اثر این موارد باشه که ضربه آخر هست، به نظر من قتل از نوع غیر عمد و یا عمد در زمانیه که قتل یک نفر نتیجه عمل باشه، ولی بیشتر به قتل غیر عمد مشهود هستش. ممنونم از شما. محمد مصطفایی، وکیل و فعال حقوق بشر از اسلو نروژ با ما. تعداد زیادی از متقاضیان تحصیل در آلمان میگن ماهاست بلا تکلیف موندن و سفارت آلمان در تهران جوابی به تقاضای ویزای اونها نمیده. گزارشی که اخیراً معاونت علمی و فناوری ریاست جمهوری ایران در سالنامه مهاجرتیش منتشر کرده نشون داده از حدود 2 میلیون مهاجر ایرانی 45 تا 56% تحصیلات دانشگاهی دارند. این نقشه نشون میده که ایالات متحده آمریکا با بیش از 12,000 نفر بیشترین دانشجویان ایرانی رو داره. ترکیه و آلمان و ایتالیا هم کشورهای بعدی هستند. بر اساس نظرسنجی که صورت گرفته در سالهای 97 و 98 با بازگشت تحریم‌ها و مشکلات اقتصادی، میل به مهاجرت در میان دانشجویان ایرانی زیاد شده و به 42% رسیده که 11%شون اقدام عملی در این باره هم کردن. اما انگیزه‌های اصلی برای مهاجرت شامل این مواردی هستند که مهمترینشون ناامیدی از اصلاح امور کشور، مشکلات اقتصادی و تمایل به ترقی در یک کشور
پیشرفته است. در این سالنامه اومده که تمایل به مهاجرت حالا بعد از وخیم‌تر شدن وضعیت اقتصادی و سیاسی به 63% رسیده. ناامیدی از اصلاح امور کشور یکی از 3 علت اصلی تمایل به مهاجرت ذکر شده. اما یه نمودار جالب اینجا هست، در حالی که اغلب دانشجویان در یه نظرسنجی گفتن که میخوان در اصلاح و پیشرفت ایران نقش داشته باشن، ولی بیشترشون هم گفتن که عملاً چنین امکانی ندارن. در 1-2 سال اخیر تعداد ویزاهای دانشجویی برای ایرانی‌ها کمتر شده. حالا خیلی از متقاضیان تحصیل در آلمان ناامید از سفارت این کشور در تهران یک کمپین درست کردن توی توییتر که به این وضع اعتراض کنند. همکارم احمد صمدی از مقابل دانشگاه FO یا همون دانشگاه آزاد برلین و همینطور مریم اهورا، 2 دانشجو هم از تهران داریم که باشون صحبت خواهیم کرد. اول بریم به آلمان. همکارم احمد صمدی تا بهمون بگه که وضعیت چه هست، مقامات آلمانی چه میگن. فرداد، من با وزارت خارجه آلمان تماس گرفتم و این سوالی هستش که نه تنها به برنامه میاد، از خود من هم در فضای مجازی پرسیده میشه و خب وزارت خارجه آلمان اعلام کرده که در واقع دارن بررسی میکنن و همه تلاششون رو میکنن که بتونن کسانی که دانشجو هستن و در واقع از اون معافیت‌های کرونایی برخوردار میشن، یعنی جزء گروهی هستن که جزء معافیت‌های کرونایی هستن، بهشون ویزا رو بدن. اما این تاکید به این کرده که ما چون به خاطر وضعیت کرونا در ایران خراب هستش، فعلا بخش ویزامون تعطیل هست و باید تلاش بکنیم که راه اندازی بشه تا بتونیم ویزا رو صادر بکنیم. اما موضوعی که الان هستش اینه که خب در کشورهای دیگه هم اتفاق افتاده و من گزارش‌هایی که می‌خوندم خب علاوه بر دانشجویان ایرانی، دانشجویان مکزیکی هم از همین مشکل برخوردار هستن. البته در کشورهای دیگه هم این مشکل وجود داشته به خاطر مسائل کرونایی، مثل هند و پاکستان و کشورهای دیگه که اونجا همین کمپین راه انداختن و در واقع مسئولان آلمانی رو مجبور کردن که تمهیداتی رو انجام بده، مثل هند که سفیرشون در اونجا اومد و در یک پیام ویدیویی تمهیداتی رو کرده بود و انجام داد. اما این دانشگاه FO که الان شما اینجا می‌بینید خیلی زیادی از دانشجویان رو خب میپذیره به خودش. یکی از علت‌هایی که من از دانشجوها میپرسم که چرا دانشجوها رو اینجا کم میپذیرن، مقامات آلمانی میگن که خب به خاطر یک قانون نانوشته‌ای هستش که دانشجوی ایرانی و برخی کشورهای دیگر کم میرن و یه علت دیگه هم این هستش که به خاطر رشته‌هایی که میگیرن و شامل چک امنیتی میشن، مثل رشته‌های فیزیک که کاربرد دوگانه دارن، این هم باعث شده که یه خورده سختگیری بشه. ضمن اینکه الان دانشجویان ایرانی بازم در جزء 10 کشور اول هستن با 10367 نفر. در واقع دانشجویان ایرانی جزء رده‌های بالایی هستن که نسبت به سال‌های قبل البته یه خورده بیشتر شده. با این حال من آخرین کلام رو بگم، با یکی از دوستان که از دانشجویان اینجا هستم سوال می‌کردم، میگفتش که یکی از اساتید ما میگه با این حال ما این ارزشش داره که ما بتونیم از ایران دانشجو بگیریم، چرا که خب کشورهای دیگه برای نخبه‌هاشون ارزش قائل میشن، اونها رو نگه می‌دارن، اما خب ایران چون نگهداری نمیشه از نخبه‌ها و فرار مقصا هست، ما همین ارزشش داره که از ایران دانشجوها رو جذب بکنیم. ممنونم از تو احمد صمدی، خبرنگار ما در آلمان. همونطور که گفتم اهورا و مریم، 2 دانشجویی که در آلمان پذیرفته شدن و منتظر دریافت ربادیدشون هستن، هم از تهران با ما هستن. من میتونم فقط تصور بکنم که چقدر دلهره‌آور هست و نگران کننده وقتی پذیرش رو گرفتید و بی‌صبرانه منتظری تا ویزاتون رو بگیرید و برید به دانشگاهتون. با شما شروع می‌کنم خانم مریم، یه تصویری به ما بدید که الان سفارت آلمان در تهران وقتی باشون تماس میگیرید، وقتی بهشون ایمیل میزنید، پاسخشون چه هست؟ ببینید، مشکل اصلی ما عدم اطلاع رسانی سفارت برای بیش از 7 ماه هستش که این باعث شده ما فرصت یک برنامه ریزی و تصمیم گیری درست رو نداشته باشیم. اگر به واقع مشکل سفارت کرونا هستش که خب سفارت آلمان توی کشورهای دیگه مثل هندوستان با شیوع بالا روند صدور ویزا رو به صورت نرمال برگردونده و البته انتخابی عمل کردن سفارت در مورد متقاضیانی که میتونن وارد سفارت بشن خب نمیتونه ارتباطی خیلی با کرونا داشته باشه. همونطور که سابق بر این دانشجوهای ارشد مستقیم جزو وقتهای فوری محسوب میشدن، متاسفانه الان صرفا پیوستها و بورسیه‌های دکترا البته با یک وقفه طولانی و با روند کند کارهاشون داره انجام میشه. از طرف دیگه حالا ما بچه‌های ارشد مستقیم میتونیم همینجا این قول رو به سفارت هم بدیم که ما میتونیم تست PCR منفی ارائه بدیم و تمامی پروتکل‌های بهداشتی رو رعایت کنیم. باز مشکل دیگه‌ای که هست اکسپایر شدن مدارک ترجمه شده ما و مدارک زبان ما هستش که متاسفانه سفارت هیچ گونه ایمیلی رو در مورد تعیین تکلیف این مدارک پاسخ نداده تا به الان و حالا یک سری از بچه‌ها ریسک کردن و تحصیلات آنلاین رو شروع کردن و نگرانی از این بابت هستش که ثبت نام ترم بعد و امتحانات به صورت حضوری
حضوری خواهد بود. در غیر این صورت ثبت نام و پذیرش ملغا خواهد شد. باز یک سری از بچه‌ها از کشور ثالث مثل ارمنستان، ترکیه و آذربایجان اقدام کردند که متاسفانه بعد از ضررهای مالی و زمانی که براشون داشت بعضا حتی به نتیجه نرسیدن و برگشتن. جناب فرهزاد، من اینجا میخوام از این فرصت استفاده کنم و از بچه‌های کالج و لیسانس بگم که پا به پای باقی بچه‌ها تلاش میکنن، اما متاسفانه 2 تا 3 سال باید تو صف مصاحبه بمونن. من فکر نمی‌کنم سفارت در هیچ کجای دنیا همچین روندی داشته باشه و سفارت آلمان در ایران باید چاره اندیشی کنه برای حل این مشکل، به این خاطر که این رفتار شایسته سفارت در قبال دانشجو نیست. اونم یک کشور اروپایی. متوجه کلافگی شما هستم. آقای اهورا، از شما میخوام بپرسم که من میدونم که این روندی که در واقع در پیش گرفته شده مربوط به همه نیست، یعنی بعضی دانشجوها مثلا دانشجویان دکترا رو میپذیرن، یعنی یک بحثی نیستش که بگیم سفارت به طور کلی مثلا در تهران تعطیل شده. شما هم میتونید یک تصویری به ما بدید که وقتی با سفارت تماس میگیرید تجربه شما چه بوده؟ دقیقاً همینطوره که میفرمایید. سفارت داره با یک استاندارد دوگانه نه فقط در مورد دانشجویان اقدام میکنه، بلکه در حال حاضر سفارت بازه. مراجعه‌های مختلف بابت ویزای پیوسته به خانواده، بابت ویزای جستجوی کار، در واقع کسانی که قرارداد کاری دارن، هم برای شهروندان ایران هم برای شهروندان افغانستان رو داره. پس سفارت تعطیل نیست، ولی فقط در مقابل دانشجو داره اینطوری عمل میکنه. و در حالی که در بیانیه قبلی خود سفارت به تأکید، قبل از دوران کرونا رو عرض میکنم، به تأکید گفته بود که بیش از 4 هفته طول نخواهد کشید زمانی که برای در واقع مصاحبه داده خواهد شد و تأکید کرده بود که زودتر از این وقت نگیرید، زودتر از این ثبت نام نکنید. اما الان میبینیم که همین گروه یکسان رو به 2 دسته دکترا و فوق لیسانس در واقع تفکیک کرده و دکتراها هم به صورت انتخابی داره عمل میشه. و در یک کلام اگر من بخوام بگم، برداشتی که ما داریم از رفتار سفارت در پاسخ ندادن به ایمیل ها، در پاسخ ندادن به سوال ها، یک بی‌توجهی کامله، یک بلا تکلیفی برای همه. در واقع یکی از مهمترین تصمیمات زندگی هر کسی هست که یک مهاجرت دانشجویی بخواد انجام بده. سالها وقت و 10 میلیون هزینه داره، اما واقعا سرویسی که داره از سفارت آلمان گرفته میشه، من این رو دوست دارم خطاب جناب برشتولد سفیر آلمان در ایران بگم، سرویسی که از مجموعه تحت امر ایشون داره دریافت میشه نه تنها فرسنگ ها با استانداردهای آلمانی فاصله داره، بلکه میتونم بگم که با استانداردهای ایران هم حتی نمره قبولی نمیاره. بله. و به ایمیل ها پاسخ داده نمیشه، به سوالات، و این مشکل برای پسرها دوچندان میشه، چون که مسئله مرخصی تحصیلی بابت خدمت سربازی وجود داره و این زمان از دست میره و خدمت سربازی دیگه اجازه نمیده که ادامه تحصیل انجام بشه. در مورد ویزاهای منقضی شده، در مورد عرضم به حضور شما، در مورد کسانی که ترم رو تحصیلیشون رو شروع کردن، بله، اما نمیدونن میتونن امتحان بدن یا نه، یا میتونن این ترم های بعد رو ثبت نام کنن یا نه. این وضعیتیه که الان ما با سفارت آلمان داریم. ممنونم از شما اهورا مریم و خبرنگار ما احمد صمدی. ممنونم از هر سه شما برای صحبت با ما در مورد این موضوع دانشجویان ایرانی که میخوان در آلمان تحصیل بکنن. اجازه بدید تصاویر زنده داریم از ایالت نیو همشایر، شهر منچستر، جایی که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا لحظاتی پیش وارد این شهر شد و در جمع طرفدارانش داره صحبت میکنه. در فرصت کوتاه باقی مانده حدود 200 ساعت تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، هرچند ایالت نیو همشایر در نظرسنجی‌ها بسیار متمایل به آقای بایدن هست، اما رئیس جمهوری ایالات متحده در این فرصت باقی مانده در ایالت‌های مردد سعی میکنه نظر رای دهندگان رو به خودش جلب بکنه. همزمان در سوی دیگر ایالات متحده آمریکا در واشنگتن دی سی هم مجلس سنا در این روز تعطیل یکشنبه در حال بررسی صلاحیت خانم امی کنی برت هست برای دیوان عالی ایالات متحده آمریکا. تصاویر زنده رو می‌بینید از مجلس سنای آمریکا، جایی که رأیگیری برای بررسی صلاحیت امی کنی برت، نامزد ترامپ برای دیوان عالی ایالات متحده آمریکا، در حال
برگزاری است. پخش دادگاه غلام حسین کرباسچی شهردار تهران از صدا و سیمای جمهوری اسلامی سال 1377 رو به یاد موندنی کرد. این فقط به خاطر این نبود که این دادگاه مثل یه مسابقه فوتبال داغ و جذاب بود، بلکه صحبت‌هایی که توی اون دادگاه رد و بدل شد تصور خیلی ها رو از نهادی به نام شهرداری برای همیشه عوض کرد. امشب شهرداری تهران رو زیر ذره بین می‌بریم. شاید با دادگاه کرباسچی بود که خیلی ها فهمیدن شهرداری فقط یک سازمان خدماتی نیست، اما اهمیت این نهاد عظیم الجثه با شهرداری احمدی نژاد و قالیباف و حرف و حدیث ها در مورد فساد واضح تر شد. این نمودار سازمانی شهرداری که از شرکت کنترل کیفیت هوا توش پیدا می‌کنید تا سازمان اقامه نماز. من دزدی نکردم. توضیح بدید که اختلاس متهم نکنید مدیرا رو به دزدی. به نفع نظام نیست. وقت میگن اینی که اینقدر خدمت کرده دزد، وای به حال اونایی که هیچ کاری نکردن. بودجه شهرداری از جیب شهروندا بیرون میاد، یعنی شما به شهرداری پول میدید که براتون خدمات انجام بده. بودجه پیشنهادی امسال شهرداری تهران 30,201 میلیارد تومانه و تقریبا مساوی با مجموع بودجه های عمومی استانهای آذربایجان شرقی، فارس، کرمان، اصفهان و خراسان رضوی روی همه. اما شهرداری این همه پول رو از کجا میاره و کجا خرج میکنه؟ پول شهرداری از منابعش میاد. این منابع شامل درآمد، دارایی سرمایه‌ای و دارایی مالی ان. حالا اینا چی ان؟ اول درآمد. 53% پول شهرداری از همینجا میاد. مثلا 1700 میلیارد تومان از عوارض پروانه‌های ساختمانی یا مالیات بر ارزش افزوده که حدود 4800 میلیارد تومان میاد، یا حتی فروش زباله که خودش مافیایی داره. واسه بازیافت، رئیس بازیافت، یعنی مثلا این آقای من باید واسه این پول بدم تا این کارگر بره تو منطقه 1 کار کنه، یا منطقه 2 کار کنه، یا منطقه 5 کار کنه، زباله جمع کنه. موقعی زباله رو جمع کرد، زباله رو میاره اینجا، این زباله دیگه باید این به قیمت مناسب ازش میخره. اگر کیلو 2000 تومان باشه این کیلو 400 تومان ازش میخره. از در بیاره 3,500,000 برای چقدر؟ برای سالی؟ نه، برای یه ماه. دومی، واگذاری درآمدهای سرمایه‌ای، یعنی فروش دارایی‌های شهر یا فضای عمومی شهر. مثلا شهرداری یه تکه از فضای عمومی رو میفروشه. 6,890 میلیارد تومان درآمد شهرداری از این ردیفه. یه مثال از این نوع درآمدها فروش حدود 74,000 متر مربع به بالای 11 میلیارد و 250 میلیون تومانه، یعنی میانگین متری 150,000 تومان. اما زمین با قیمت به این پایینی به کی فروخته شده؟ خیریه امام رضا. صاحب خیریه که بود؟ زهرا مشیر، همسر محمد باقر قالیباف که اون موقع شهردار بود. این تخلفات البته تایید شده، اما فعلا خبری از رسیدگی نیست. یا اگه گذرتون به خیابان زعفرانیه تهران افتاد، ملکی به نام زنبق می‌بینید که روی یه زمین 2700 متری رفته بالا. این زمین سال 88 به قیمت 620,000 تومان از طرف شهرداری به مدیران شهرداری فروخته شد. قیمت اون موقع زمین تو زعفرانیه متری 5 تا 8 میلیون تومان بوده. شما بفرمایید در طول 12 سالی که در شهرداری تهران توفیق خدمت ما داریم، کدوم پرونده فساد در شهرداری تهران پیدا شده؟ یک مورد نداریم. و بالاخره دارایی‌های مالی که در واقع همون قرض گرفتنه. شهرداری قرار امسال 1500 میلیارد تومان از بانک‌ها وام بگیره. چند ماه پیش یکی از اعضای شورای شهر گفته بود شهرداری تهران 40,000 میلیارد تومان به بانک‌ها بدهکاره. این رقم با توجه به دیرکرد هر روز هم بیشتر میشه. اواخر اسفند ماه 95 قراردادی با یک فردی در دانشگاه پلیس بسته شده به مبلغ 1 میلیارد تومان برای تدوین شاخص ارزیابی عمل کرد. یک قرارداد دیگری در تاریخ 2/5/96 با همین آقا بسته شده. این آقا مدعی از کل مبلغ پرداختی که 1 میلیارد و 434 میلیون تومان هست، 170 میلیون تومانش رو به خودش دادند، بقیه رو ریختن به حساب ایشون برگردونده به حساب یه آقای دیگه که اون آقای دیگه رئیس دفتر یکی از معاونین شهرداری بوده و این پول بر اساس ادعای اون آقای دوم این است که رفته توی انتخابات خرج شده.
این سردر وبسایت شهرداری تهرانه و این اتفاقاً دقیقاً وظیفه اصلی شهرداری هاست، راحت تر کردن زندگی برای شما و به همین خاطر شهرداری یه سری مأموریت داره که بودجه‌ای که از جیب خود شهروندا بیرون میاد رو براشون خرج بکنه، مثل حمل و نقل و ترافیک که با 11,000 میلیارد تومان بیشترین سهم از بودجه رو داره. سهم هر شهروند از توسعه و سازماندهی مترو 520,000 تومانه. به زبون ساده امسال شهرداری تهران 520,000 تومان برای توسعه مترو به شما اگر تهرانی باشید بدهکاره. یا مثلا برای توسعه حمل و نقل عمومی این عدد 210,000 تومانه. حالا این خبر همین هفته پیش منتشر شد. احتمال تعطیلی 60% ناوگان اتوبوسرانی پایتخت. راه حل پیشنهادیشون چی بود؟ یه لایحه توی شورای اسلامی شهر تهران تصویب کردن که کرایه ها رو 25% گرون کنن، یعنی کسری بودجه. اگر این طرح اجرا بشه برای اولین بار در ایران نرخ حمل و نقل در یک سال 2 بار گرون میشه. این طرح رو شورای شهر با ریاست محسن هاشمی رفسنجانی تصویب کرده. جالبه بدونید که هزینه هر دقیقه جلسه شورای شهر بیش از 6 میلیون تومان پای شهروند آب میخوره و جلسه های شورا هم معمولاً 2 ساعت است. گران شدن حمل و نقل عمومی و پیشنهادش اصولا از طرف شهرداری تهران آمد، میدونید به صورت لایحه آمد، یعنی اینکه شهرداری تهران در شرکت مترو اتوبوسرانی دچار مشکل بحران مالی شد و تنها راهی دید که راهی رو که بررسی کرد و تلاش‌هایی که انجام شد به نتیجه نرسید و قرار بود که از دولت کمک‌هایی انجام بشه که متاسفانه نشد، به این نتیجه رسیدن که از طریق افزایش نرخ حمل و نقل عمومی این مشکل نقدینگی رو جبران کنه. موضوع به همینجا ختم نمیشه، چرا که یک عضو شورای شهر تهران گفته حتی اگه کرایه ها رو گرون کنیم هم مشکل حل نمیشه. شورای شهر میگه 54% ناوگان اتوبوسرانی فرسوده است. شاخصا میگن تهران از آلوده ترین شهرهای جهانه. ترافیک تهران هم سرسام آوره. مشکل پسماند تهران به گفته رئیس شورای شهر بعد از 40 سال حل نشده و البته مشکلات دیگه. رسالتی دیگر در راه است. شهرداری تهران. شهروندان نسبت به شهری که توش زندگی میکنن حق دارن. حق پرسش از شهردار و حق بازخواست مسئولانی که شهر رو اداره میکنن. و اما در آمریکا انتخابات ریاست جمهوری فقط 9 روز مونده به برگزاریش این انتخابات و همه نامزدها در تلاشن که در این فرصت کوتاه باقی مانده بیشترین آرای ممکن رو به دست بیارن. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از شهر منچستر در ایالت نیو همشایر، جایی که آقای ترامپ در بین طرفدارانش داره سعی میکنه تا آرای اونها رو جلب بکنه. هرچند ایالت نیو همشایر یکی از اون ایالت‌هایی است که به سختی بتونه به سمت آقای ترامپ تغییر جهت بده. در سمت دیگر هم تصاویر زنده رو می‌بینید از واشنگتن دی سی، مجلس سنا، جایی که صلاحیت خانم امی کنی برت برای دیوان عالی ایالات متحده در حال بررسی هست، علیرغم مخالفت‌های دموکرات‌ها. با توجه به اینکه جمهوری خواهان با اکثریت در سنا هستند، احتمال تایید صلاحیت خانم برت بسیار بالا هست. همکارم آرش علایی از واشنگتن دی سی با ماست. آرش، به ما یک تصویری بده از اینکه در این حدود 200 ساعت باقی مانده تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا کارزارهای مختلف چه کار دارن میکنن؟ رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ دیروز به 3 ایالت سفر کرد، در 4 شهر مختلف با مردم حرف زد. در فلوریدا، کارولینای شمالی، ایشون در فلوریدا رأی داد، بعد رفت به ایالت کارولینای شمالی، جایی که عقب هست، نظرسنجی ها میگن که عقب هست از آقای جو بایدن. اما اطلاعاتی که داره از ایالت هایی که به اسم ایالت های چرخشی، ایالت های سرنوشت ساز معروف هستن، داره الان به ما میرسه. از رأیگیری زود هنگام یک نشان دهنده این است که رکوردها داره در آمریکا شکسته میشه. الان بیشتر تحلیلگران معتقدند که مشارکت مردمی در آمریکا نزدیک به 62% خواهد بود که از 1908 به این ور بی سابقه است. اما در کنار اون داره نشون میده که تعداد رأی دهندگان که ثبت نام کردن از حزب جمهوری خواه داره پیشی میگیره از دموکرات ها
این اطلاعات مال 3 روز گذشته است. اطلاعات امروز هم ما 3 روز آینده دریافت خواهیم کرد. اما اون چیزی که در ایالت فلوریدا حداقل ما دیدیم این است که اون در واقع تعداد بیشتر رای دهندگان دموکرات مثل برف جلوی آفتاب آب شده در عرض 3 روز گذشته و تعداد زیادی از رای دهندگان جمهوری خواه پای صندوق‌های رای اومدن برای اینکه در انتخابات شرکت کنن. امروز هم آقای ترامپ همونجور که شما گفتی به 2 ایالت نیو همشایر و ایالت مین سفر خواهد کرد. یک حرکت تهاجمی است از طرف کارزار انتخاباتی ترامپ، به خاطر که همونجور که باز هم شما گفتید به نظر نمی اومد که ایالت نیو همشایر خیلی شانسی داشته باشه آقای ترامپ برای اینکه بخواد اونجا رو بگیره. اما با این حرکت تهاجمی ممکنه برنامه‌های آقای بایدن رو به هم بریزه، چون آقای بایدن بیش از 1 ساله که نه خودش نه خانم کامالا هریس به ایالت نیو همشایر سفر نکردن و در 4 سال گذشته هم همین کار خانم کلینتون کرد، به بسیاری از این ایالت‌هایی که مطمئن بود ازش که میبره سفر نکرد و در نهایت باعث شد که انتخابات رو به ترامپ ببازه. و به مین هم اشاره کردی. خب مین هم فاصله زیادی با نیو همشایر نداره و به خصوص حوزه دوم مین یکی از اون جاهایی هستش که دست کم در نظرسنجی‌ها آقای ترامپ شانس این رو داره که دست کم یک رأی کالج الکترال یا مجمع گزینندگان اونجا رو به دست بیاره. ممنونم از سوارش علی خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو تا دقایق دیگر میتونید در یوتیوب هم ببینید. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.